امیدوارم روزی بتوانم به مدرسه بروم و چیزهای زیادی یاد بگیرم بعدم. دخترم، تو باید به من کمک کنی. کارهای خانه مهمتر از درس است. نه مادر، من هر طور شده درس میخوانم. درس خواندن به درد دخترا نمیخورد. تو باید کارهای خانه رو یاد بگیری. مادر جان، من میخوام برم مدرسه اما مادرم اجازه نمیده. دخترم، مادرت راست میگه. درس برای دختر لازم نیست. تو باید کارهای خانه رو یاد. چرا پدر؟ درس خواندن که دختر و پسر نداره. چرا داره؟ اون وقت که بزرگ شد عروسی میکنه و میره خونه شوهر و بچه دار میشه. اون وقت باید خونه داری و بچه داری رو بلد باشه. حالا اینجا بیکار نشین. برو با مادرت کمک کن که خیلی سرش شلوغه. مادر کمک لازم. آره، سبزی‌ها رو بشور و خرد کن. پدر و مادرم رو راضی کنم تا بتونم مدرسه برم. دختر، تو هنوز نخوابیدی؟ بودو بخواب که فردا زیاد کار داریم. مادر جان، یک چیزی میخوام بگم. بگو دخترم. میتونم برم مدرسه؟ نه عزیزم، هنوز نباید بیشتر. آخه همه دوستان میرن. خیلی خوب با پدرت صحبت کنم ببینم چه میشه. من با پدرت صحبت کردم. تو میتونی بری مدرسه. اما قبل از اینکه به مدرسه بری باید در کارهای خانه کمک میکنی. من مدرسه میرم. ممنون مادر جان. من میخوام برم مدرسه.